آدرس توییتر ما میهن تیوی وان. همراه شما هستیم در توییتر. با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینا، سعید بهوانی هستم در این روز جمعه. جمعه 21 شهریور است و امروز تصادفاً 11 سپتامبر هم هست و میدونی که روزای جمعه در این ساعت با آقای آلبرت بوتساز همراه میشیم تا از تحلیل های ایشون آگاه بشیم، اطلاعات رو در حقیقت بشنویم، اطلاعات بیشتری رو پیدا بکنیم نسبت به مسائل پیرامونی و مسائل روز. و این تقارن که در حقیقت فکر میکنم اولین باره که آقای آلبرت رو روز جمعه و 11 سپتامبر رو همه رو با همدیگه داریم، اجازه بده از طرف خودم شما خوبان و علاقمندان سلام کنم به آقای آلبرت و تشکر کنیم از حضورش در برنامه و با همین پرسش که این ماجرای 11 سپتامبر، اتفاقی که فی الواقع چهره جهان رو تغییر داد، چند تا نکته رو ما تو این دوره 100 سال گذشته در حقیقت دیدیم که بکنم نکات مهمشون بعد از جنگ جهانی اول، مهمترین تیکه جنگ جهانی دوم بود که واقعا جهان شکل و فرم دیگه ای گرفت. بعد از اون انقلاب اسلامی در ایران است که باز هم چهره منطقه رو تغییر داد، جهان با یه بربریت نو مواجه شد و بربرها بازگشتن. و بعد از اون میشه از 11 سپتامبر اسپورت که چگونه بربریت به تمدن و شهریت حمله کرد. من در ساعت پیش با میلاد آقایی راجع به همین موضوع گفتگو کردم، دعوت میکنم دوستان اون برنامه رو هم ببینید که در انقلاب 57 هم همین بود که بربرها به تمدن، یعنی هجوم بربرها به شهر بود، به شهرنشینی بود و به تمدن. 11 سپتامبر این رو چهره جهانی بهش داد، یعنی نشون داد که بربرها چگونه با سیویلیزیشن مخالفن و بنابراین به همین دلیل گفتم چهره جهان تغییر کرد. بریم پیش آقای آلبرت، عرض ادب و احترام کنیم، سلام کنیم به این بزرگوار و تشکر کنیم از حضورش در برنامه و بشنویم نظرات او رو راجع به فاجعه 11 سپتامبر. آقا سلام میکنم به شما. بسیار با درود به خوش آمدید. با درود به شما و یکایک که بینندگان و شنوندگان در سراسر دنیا، به خصوص در ایران عزیز. بله، خب فکر کنم دفعه اوله که این جمعه مقارن شده با 11 سپتامبر. البته دید من همیشه نسبت به 11 سپتامبر، شما کاملا درست میگین، چهره جهان عوض شد، ولی من این مسئله رو از داخل آمریکا موشکافی میکنم که در واقع چه اثری در آمریکا این اتفاق، این در واقع فاجعه گذاشت. و برای همون دلیله که خیلی از تحلیلگران و که کاملا منم با شما موافق هستم، سپتامبر 11 رو با برنامه و فاجعه پرل هاربر در جنگ جهانی دوم و ورود ژاپن به جنگ جهانی دوم و بیدار کردن این هیولای 900 پاندی به عنوان آمریکا بود که اگر ژاپنی‌ها حمله نکرده بودن به پرل هاربر، این هیولای 900 پاندی بیدار نمی‌شد، این غول 900 پاندی آمریکا بیدار نمی‌شد و در واقع شاید دنیا چهره دیگری داشت. و اون آفرین، عجب نکته جالبی رو اشاره کردید. دقیقاً برای اینکه تاریخ میگه که چقدر اینا اصرار می‌کرد انگلیس که چرچی چقدر نامه نوشت به آمریکا و از آمریکا خواهش میکرد که این کار رو انجام بده،
به روزولت و اون حاضر نبود و قبول نمیکرد تا این پر هاربر اتفاق افتاد و بعد از اون بود که آمریکا واقعا نکته جالبی بود. بفرمایید. و این قول آمریکا وقتی که بیدار شد و اون امپراتوری آمریکا رو ایجاد کرد، اگر ژاپنی‌ها حمله نکرده بودند یا اگر دستگاه اطلاعاتی آمریکا کمی زودتر اون اطلاعات رو به منابع دریایی و اطلاعاتی آمریکا در پرل هاربر رسونده بود و اونها میتونستن مقاومت نشون بدن و شاید نزدیک به 40% از نیروی قدرت نیروی دریایی آمریکا در یک روز از بین رفت، اگر اون اتفاق نیفتاده بود شاید امپراتوری آمریکا به این شکل و عظمتی که امروز میبینیم به وجود نمی اومد و مسائل جور دیگری بود. اما چه اتفاقی در سپتامبر 11 و 19 سال پیش در همین ساعت، دقیقا ساعت 8:46 دقیقه صبح بود به وقت نیویورک، که اولین هواپیما به اون برج بزرگ خورد؟ خب خیلی از خبرنگارا فکر میکردن که چون در جنگ جهانی دوم چند هواپیمای بمب افکن وقتی برمیگشتن که بدن تو پایگاه ها خورده بودن به این ساختمان های بزرگ، همه فکر میکردن یه همچی اتفاقیه، ولی در زمانی که اون قسمت از شهر آمریکا، شهر نیویورک، شهر منهتن محل پرواز هواپیماها و در واقع مسیر پرواز هواپیما نبود، همه متوجه شدن که مسئله چیز دیگریه. لحظه مهمی بود، لحظه وحشت بود، یعنی وقتی که اون ترس فلج کننده اولیه از بین رفت و دیدیم چه اتفاقاتی بعدن افتاد، خیلی ها تصور کردن که آمریکا واکنش بیش از حدی نشون داده و این واکنش احتیاج نبوده، ولی من فکر میکنم که واکنش آمریکا واکنش درستی بود. از اون زمان به بعد یه نسلی ظهور کرد در آمریکا که هیچ خاطره ای از سپتامبر 11 هم نداره آقای بهبهانی، و معنای کمی برای این نسل وجود داره. منظورم بچه‌ای که امروز از 18 سال تا شاید هم 24-25 سالشون باشه، اون وقتی که امروز صبح میان اسم نزدیک به 3000 نفر رو میخونن در اونجا، وقتی بچه‌ها نگاه میکنن براشون هیچ معنی نداره. من این شباهتی رو که با مسئله پر هاربر کردم به این دلیل بود که هر دو اتفاق، یعنی سپتامبر 11 و مسئله پر هاربر، آسیب پذیری آمریکا رو به شهروندانشون یادآوری کرد. هر دو یک تصویر یک فاجعه ملی رو به ذهن شهروندانشون آورد و این در واقع درسی بود که شاید مجدداً به مردم آمریکا و به دولت مداران آمریکا، به گردانندگان این کشور و سیستم یادآوری کرد که خطر و ویرانی هر لحظه بدون هشدار رخ میده و اتفاق میفته. پرل هاربر شما اشاره کردید که جنگ سرد رو برمغان آورد، ولی من فکر میکنم که یک حمله بود، یک شکست بود، و در واقع اگر اون جنگ سرد رو برمغان آورد، یک جنگ در واقع سرد اتمی رو به پایان برد. یعنی اون برنامه تسلیحاتی که بین آمریکا و شوروی سابق بود رو در واقع به پایان رسوند. طبیعتاً این دیدگاه یک دیدگاهی بود که غالب مردم آمریکا فکر میکردن که آمریکا پیروز شده. خب پیروزم شده بود، برای اینکه از جنگ جهانی دوم، در جنگ جهانی دوم، در اینی که متفقین بردن به خاطر آمریکا بود. و در واقع این تصور در سراسر دنیا، شاید هم در اکثر کشورهای دنیا به وجود اومد که دیگه دنیا از خطر گذشته، و در واقع دیدیم که چطور برنامه‌های عملیاتی و هسته‌ای و برنامه‌ریزی‌های جنگ‌های اتمی و اختراعات اتمی و پیشرفت‌ها تبدیل شد به یک بازار متفاوت. بازار کار، بازار اقتصاد جایگزین اون جنگ سرد شد. و در واقع بعد از اون زمان بود که همه به فکر این افتادن که دنیا رو اقتصادی بکنیم و اگر این ثروت تقسیم بشه شاید جنگ ها به پایان برسه. بنابراین همه رو دعوت کردن به داووس که بیان در کنفرانس های اقتصادی شروع بکنن، صحبت بکنن، و در واقع مهندسی مجدد جهان رو برنامه ریزی کردن. چرا؟ برای اینکه من فکر میکنم این جنگ های بدون پایان در فکر مردم یک خستگی بسیار مهمی رو ایجاد کرده بود و مردم میخواستن از این خستگی ها و از اینکه فرزندانشون به جنگ برن، اهمیت نداره که فرزندان آمریکایی باشن، فرزندان انگلیسی باشن، فرزندان ایرانی باشن، فرزندان عرب باشن، فرزندان اسرائیلی باشن، فرزندان چینی، کره، فرقی نمیکنه. دنیا از این مسئله خسته شده بود. و در واقع اگر اینجا خودمون رو برسونیم به جنگ گلف اول، دزرت استورم،
این یک لحظه در واقع بسیار بسیار مهمی بود که نشون میداد قدرت عظیم نظامی آمریکا را و یادآوری میکرد. بعد از اون صحنه های خیره کننده که ما میدیدیم، این رو داشت به دنیا یادآوری میکرد که دیگه کسی فکر جنگ نباشه. امروز قدرت اول دنیا آمریکا امروز اومده و داره نشون میده که چه کار میتونه بکنه و به چه نحو با دشمنان خودش و کسانی که بخوان در فکر جنگ با آمریکا باشن در واقع عمل میکنه. ولی یه اتفاق دیگه داشت اونجا میافتاد. در عوض مورد بعدی، همون چیزی که من همیشه میگم جنگ بعدی، داشت آغاز میشد. در واقع ماشه ای که آمریکا اونجا در جنگ اول گلف کشید که برای حفاظت از عربستان سعودی وارد جنگ شد، هیچ وقت آمریکا پیش بینی نمی کرد که القاعده رو به این نحو به قدرت برسونه و القاعده رو به صورت یک واحد نظامی، شبه نظامی بتونه به قدرت برسه و تعلیم بده. خب چه اتفاقی افتاد؟ در واقع آمریکا در دهه 80 کمک به پیدایش مهاجم آینده خودش کرد، آقای لبنانی. یعنی در اون زمانی که اینها وارد اون مسئله حمله شوروی به افغانستان شده بودن، آمریکا این فرصت رو دید، فرصت شگفت انگیزی رو دید که تلافی جنگ ویتنام و پشتیبانی روس از دشمنان آمریکا رو انجام بده و تلافی و شکست خودش رو، چون برای آمریکا ویتنام، جنگ ویتنام شکست بود، تلافی شکست خودش از روس ها بگیره. ولی چند عامل دیگر هم اونجا بود. عربستان هم از روس ها وحشت داشتن، از شوروی، در واقع شوروی اون زمان وحشت داشتن و در واقع اومدن و بودجه این انتقام رو که میخوان از روس ها از روس شوروی انتقام بگیرن رو تامین کردن و در واقع شروع کردن به خدمت گرفتن مبارزینی که بتونن بیان و با روس ها و یا شوروی بجنگن. پاکستان هم از شوروی ترس داشت، نه به خاطر اینکه پاکستان، شوروی و هند که دشمن بزرگ پاکستان بود با هم برنامه های تسلیحاتی داشتن، خیر، فقط با اون دلیل نبود. یک مسئله مهمی بود و اون بود که در واقع بچه مشترکی داشتن با عربستان سعودی و پاکستان و اون هم مسئله مذهب بود. بنابراین پاکستان هم شروع کرد به آموزش یک نیروی ضد شوروی. آمریکا هم کار تعلیمات را انجام داد و در واقع دستیابی اسلحه و مهمات به این جنگجویان، به مجاهدین، فقط به این دلیل بود که بتونن اون زمین ها رو از دست کافر شوروی پس بگیرن. ولی خب اتفاقات دیگری هم داشت می افتاد. من فکر میکنم که در اون موقع اگر دولت ایالات متحده یا دستگاه های اطلاعاتی امنیتی آمریکا فکر میکردن که از مجاهدین پشتیبانی کردن و گروه هایی که به عنوان افغانهای عرب حساب می شدن که از عربستان سعودی پول می گرفتن و توسط بن لادن در اونجا تجربه جنگی پیدا می کردن، فقط و فقط شوروی رو دشمن نمی دیدن. این اشتباهی بود که آمریکا کرد. در واقع ایالات متحده آمریکا، همونطور که من گفتم که مهاجم آینده خودش داشت تعلیم می داد، تمام اطلاعات رو در اختیار مجاهدین و عربهای افغان قرار دادن و به اونها برنامه ریزی آشکار و پنهان، منظورم overt and covert operation بود، یاد دادن. به اونها منابع اطلاعات، به دست آوردن اطلاعات رو یاد دادن و در واقع وقتی که شوروی شکست خورد، اونها دنبال یک دشمن دیگری میگشتن. اما القاعده زمانی که خواست اون خلافت اسلامی رو پیدا ایجاد بکنه، احتیاج به یک دشمن داشت و بعد از فروپاشی شوروی اون دشمن کسی جز آمریکا نبود. در اون زمان، آقای بهبهانی، اگر که القاعده اون برنامه ریزی حمله آمریکا در سال 1994، حمله که به اون دو ساختمان کردن و آمریکایش تلافی نشون نداد، القاعده و بنیانگذارانشون در این فکر بودن که اگر ما با آمریکا حمله بکنیم، اگر آمریکا جواب سختی نده در دنیای عرب و در دنیای فرهنگی عرب، ضعف آمریکا رو نشون میده و اگر آمریکا حمله شدیدی بکنه، شدیداً حمله بکنه و واکنش عظیمی نشون بده، آمریکا میشه دشمن اسلام. پس بنابراین برنامه ریزی سپتامبر 11 برای اونها وین وین بود، برد برد بود و حمله به آمریکا عملی بود که در واقع القاعده و نیروهای مخالف اسلامی و جهادیست ها میخواستند که پیاده بکنن برای مطرح کردن خودشون بود.
خب یه راه حل تاکتیکی میخواستن و اونم این بود که یه افرادی رو برای یه سری عملیات بفرستن به آمریکا، فرستادن آموزش خلبانی دیدن و اومدن اون عمل رو انجام بدن و اون روزی بود که در واقع روز وحشت بود. اما یه اتفاقی در اینجا افتاد آقای بهبهانی، فقط حمله به اون ساختمون های دوقلو و بقیه نبود، اونها به نمادهای جهانی آمریکا حمله کردند. اونها به اون فرهنگی که آمریکا، به اون برنامه‌ای که آمریکا میخواست به بقیه دنیا نشون بده که ما چنین و چنان هستیم، پنتاگون یعنی این، نماد ما نیویورک یعنی این، در کاخ سفید در واقع یعنی این مسئله. و برای همینه که من اسم این روز وحشت میذارم. واکنش بیش از حد آمریکا من فکر میکنم در واقع روز سپتامبر 11 بود که ایجاد شده بود، برای اینکه وقتی که اون اتفاق افتاد در اون ساعت آمریکا ابتدا محبوط نمیتونستن حس بکنن چی داره میشه، نفهمیده بودن، این درک رو نداشتن، اول مات و مبهوت بودن، بعدم وحشت زده شدن. و در واقع وحشت از اینجا پیش اومده بود که دشمنی ناشناخته وجود داره و یک نیروی مخفی در آمریکا مستقره و این نیروی مخفی که در آمریکا مستقره با برنامه ریزی ماهرانه و باهوشانه با یک عوامل شجاع، فراموش نکنید آقای بهبهانی در جنگ جهانی دوم این هواپیماهای ژاپنی می اومدن و در حالت خودکشی به ناوهای آمریکا حمله میکردن و ناوهای آمریکا رو منفجر میکردن. وقتی دیگه گلوله و سلاحهای انفجاری نداشتن، بمباشون تمام میشد، خود هواپیما رو به عنوان یک سلاح انفجاری استفاده میکردن. خب من فکر میکنم عملی که این گروه القاعده در سپتامبر 11 کرد همین عمل بود، یعنی با از دست دادن جان خودشون و انفجار یک هواپیما در یک ساختمان یا با حمله یک هواپیما به وزارت دفاع آمریکا همین برنامه رو پیاده کردن. و در واقع سربازی که از مرگ خودش به عنوان یک تاکتیک جنگی انتخاب میکنه، خطرناکترین در واقع سلاحیه که داره و برای ما تصور کردن اون خیلی خیلی غیر ممکنه. در هر حال من فکر میکنم که خیره ترین نکته که در اینجا وجود داشت هماهنگی حمله ها بود. روزی که با آمریکا حمله شد و آمریکا بدون اینکه قدرت شناسایی این دشمنان مخفی رو داشته باشه، اون روز صبح سپتامبر 11 که اتفاق افتاد در سال 2011، حتی نیروی نظامی آمریکا نمیتونست هواپیمای نظامی بفرسته و متوجه بشه چند تا هواپیما دزدیده شدن و اون هواپیماها رو روی هوا بزنه یا مجبورشون کنه بنشینن و نمیتونستن اون رو شناسایی بکنن. این در واقع ضعف آمریکا بود و اون ایمانی که هیچ کس به آمریکا حمله نخواهد کرد. القاعده به آمریکا ضربه سختی زد و القاعده به هدف خود در جهان اسلام رسید و در واقع اطلاعات غلط، اطلاعات ضعیف، اطلاعات نادرستی بود که در اختیار دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا و ناهماهنگی دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا، فقط FBI و CIA را من صحبت نمی‌کنم، بقیه دستگاه بود. در هر حال هر کسی که اون روز وحشت نکرد با واقعیت ارتباط نداشت و در واقع اینا همگان می‌دونن که هدف از وحشت ایجاد ترس و ترساندنه و اون زمانی میشه که ترس بر ما غلبه می‌کنه. البته من فکر می‌کنم ترس رایه که خداوند به انسان میگه که شما دچار مشکل شدی و باید خوب عمل بکنی. من فکر میکنم آمریکا در اون روز ترسید و در سالهای بعد هر اتفاقی که افتاد، من فکر میکنم که حتی اگر از اون کلمه عواقب ناخواسته بخوایم استفاده بکنیم، در واقع زمانی که سپتامبر 11 دومی در آمریکا اتفاق نیفتاد به خاطر تلاش عظیم آمریکا و عوض کردن تئاتر جنگی بود. حمله به عراق عوض کردن تئاتر جنگی بود. امروز هم همه این رو مورد سوال قرار میدن که برای چه ما به عراق حمله کردیم؟ برای اینکه عراق هدفی بود که آمریکا بهش احتیاج داشت که این مسلمانان افراطی القاعده و بقیه گروه ها، چون بعد از اون زمان بود که دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا با هماهنگی و اطلاعاتی که به دست آوردن متوجه شدن که میتونستن جلوی این حمله رو بگیرن و مدارک و شواهدی وجود داشته، برنامه ریزی های متفاوت دیگری در داخل افغانستان بوده که آمریکا ازش اطلاع داشته. و من فکر میکنم زمانی که آمریکا به اونجا رسید و تئاتر جنگ رو عوض کرد و با بقیه این گروه های افراطی شروع به جنگ کرد، دیدیم که صحنه دنیا، چهره دنیا عوض شد.
من فکر میکنم اگر اتفاق دیگری در آمریکا نیفتاد، این به دلیل عدم تلاش القاعده نبود، این به دلیل این بود که آمریکا تونست دکان القاعده رو برای امروز فعلا تعطیل بکنه. و این نکته قابل توجهیه که آمریکایی‌ها رفتند در داخل افغانستان، البته هنوز 19 ساله که یا 17 ساله که نیروهای آمریکا در افغانستان هستن و هنوز هم با مشکل میتونن بیرون بیان، و زمانی که بیرون بیان نکته در اینجا خواهد بود. آیا خروج این نیروها از افغانستان باعث تشکیل مجدد القاعده خواهد شد؟ جواب من اینه که ایدئولوژی هیچ وقت از بین نمیره، شکل عوض میکنه، ولی امروز دیگه کشوری نیست که با اونها بتونه پول بده، منظورم عربستان سعودیه و که بقیه کشورهای اسلامی، کشورهای خلیج فارس، چون متوجه این مسئله شدن چه خطری داره. در هر حال این مسئله یک مسئله تاریخی برای آمریکاست و من فکر میکنم سالیان سال ما راجع به این مسئله در عناوین مختلف و در زاویه‌های مختلف صحبت خواهیم کرد. بفرمایید. ممنون ازت. سپاسگزارم. نکات بسیار بسیار خوب و قابل توجهی بود. کمتر بهش نگاه شده بود این گونه. اما ببین، خود همین ماجرای القاعده اگر بهش نگاه بکنیم که اینا از دل طالبان بیرون اومدن و طالب ها همین طلبه است در حقیقت، لغت طلبه‌ای که ما تو فارسی بهش میگیم، آخوندهایی که مدرسه میرن طلبه هستند، طالب علم هستند. و به هر حال اینا اون اتفاقی که باید ریشش رو تو 1980 جستجو کرد، بارها راجبش حرف زدیم، اون قحطانی و ماجرای مکه و اتفاقاتی که اونجا افتاد و یارو خودشو گفت من همون مهدی موعودم که وعده کرده بودن اومدم، و همه قصه از اونجا شروع شد. و به هر حال وقتی که اینا گیر کرده بودن نمی‌دونستن چیکار بکنن، خب ورود خارجی به مکه، غیر مسلمان به مکه ممنوع بود، نمیتونستن مکه و مدینه خارجی نمیتونستن برن غیر مسلمان، و اینا راهی نداشتن مگر اینکه فرانسوی ها رو وارد کنن و مجبور شدن برن سراغ آخوندها، از اونا اجازه بگیرن. اونا هم شرط کردن که به شرط که شما به ما اجازه بدی که این اتفاق رو ما، یعنی به ما امکانات بیشتر بدیم و بتونیم تبلیغات دینی بکنیم. عربستان هم چاره ای نداره جز این که اینو پذیر که راجبش در گذشته حرف زدیم. امروز اون دیگه وجود نداره و امروز در عربستان هم نگاه میکنیم اینیم محمد بن سلمانی اومده، یه جوانی اومده روی کار که با این نوع فکر توسعه وهابی اینا مخالفه، بلکه داریم میبینیم که داره ارتباطات خودشو به غرب گسترده تر میکنه. و همونطور که گفتی این با جنگ و اینها از بین نمیره، بلکه تنها راهش به نظر من آموزشه و توسعه علمه، واسه که عدالت رو گسترده کنیم تا بتونیم که با این مظاهر ارتجاع و خرافه و کهنه پرستی مقابله کنیم. هیچ راه دیگه ای نداره. و نکات بسیار، به هر حال قصدم این بود که نکات خوبی رو شما بهش اشاره کردی. بذارید این رو رها کنیم بریم سراغ یک موضوع دیگه و این داستان ترکیه است که شما همیشه تو برنامه ها، اگر که دوستان دنبال کرده باشن برنامه های شما رو، هر از گاهی اشاره میکنی که جنگ بعدی تو اوج داستان سوریه و جنگ در سوریه و عراق و اینها، شما همیشه اشاره کردی که جنگ بعدی ترکیه خواهد بود، حواسمون به ترکیه باشه. و امروز می‌بینی ترکیه لشکر کشیده رفته در لیبی، در سوریه، و اساساً در تفکر اردوغان مثل پوتین بازگرداندن اون امپراتوری عثمانیه و دیدیم که از این کارها هم زیاد کرده. حتی دیدیم که در حقیقت موزه
مسجد ایا صوفیه رو که یه کلیسا بوده دوره همین سرداران ترک، اون رو تبدیل کردن به مسجد و بعدها در دوره آتاتورک تبدیل شد به موزه و هر کی به استانبول بره یه سری هم به همین ایا صوفیه میزنه. دیدیم اینجا رو کرده مسجد، دوباره چرخوندش کردش مسجد و یه مرکز دیگه رو دوباره کرده مسجد. داره امپراتوری عثمانی رو در حقیقت در فکر توسعه امپراتوری عثمانی، از یه طرف درگیریش بر سر منابع گازی که در دریای مدیترانه پیدا شده و یونانی ها ادعای مالکیت میکنن، اینا هم همون داستان کهنه قبرس و اینا رو مطرح کردن که آقا ما صاحب اینجا هستیم. و آیا فکر میکنی با توجه به مسائل و نقشی که فرانسه داره بازی میکنه، کنفرانسی که اخیراً فرانسه مکرون گذاشته و حالا مکرون تو لبنان هم دخالت کرده، اینجا هم اومده و همه کشورها رو دعوت کرده حوزه مدیترانه رو الا ترکیه رو، چی میبینی این صحنه رو و چه عاقبتی برای ترکیه شما متصور هستی؟ آیا همچنان به اون موضوعی که گفتی جنگ بعدی ترکیه خواهد بود پایبندی یا اینکه تغییری در اون نظریه ایجاد شده؟ میشنویم فرمایش شما. البته خب وقتی راجع به ترکیه و یونان در مدیترانه صحبت میکنیم حتما راجع به اسرائیل هم باید صحبت بکنیم، برای اینکه اسرائیل هم در اونجا حرفی برای گفتن داره. من قبل از اینکه وارد خب بله دیگه، برای اینکه همه اینا کشورهای کنار دریای مدیترانه هستن. مدیترانه درست. من چند کلمه اول راجع به مسئله ترکیه و اسرائیل صحبت خواهم کرد و بعد وارد این داستان که نقش فرانسه و چرا ترکیه الان امروز دنباله مسئله افتاده. در حالت رابطه ترکیه و اسرائیل که من فکر میکنم اگر مسئله رو دنبال کرده باشیم میدونیم که خب اسرائیل هم با ترکیه رابطه داره، یعنی برنامه های نظامی و در واقع البته آناناف، یعنی خب اینو یه موقع رابطهشون خوبه یه موقع رابطهشون بده که من الان توضیح خواهم داد. ولی خب در سالهای اخیر نیروی نظامی اسرائیل، نیروی هوایی اسرائیل به خصوص با نیروی هوایی یونان که در واقع نیروی هوایی چندان قوی نیست فعالیت های زیادی رو داشتن و سه کشور اسرائیل، یونان و قبرس در واقع پروازها و تعلیمات نظامی و برنامه های تجسسی اطلاعاتی در اون مناطق پیاده کردن و اون هم به دلیل پیدایش این مسئله گاز هست. اما اسرائیل و ترکیه در واقع در اونجا چه رابطه دارن؟ میدونید آقای بمانید در سال 1949 اولین کشور مسلمان که اسرائیل رو به رسمیت شناخت ترکیه بود، که البته خب امروز خیلی اعتراض دارن میکنن چرا امارات این کارو کرده، ولی خب خودشون یادشون رفته که 1949 اولین کشور مسلمان، یعنی درست یک سال بعد از اعلام استقلال کشور اسرائیل، ترکیه اسرائیل رو به رسمیت شناخت. رابطه این دو کشور بالا پایین زیادی داره، رابطه بسیار نزدیک نظامی و اقتصادی دارن و اگه بخوام در واقع نکات مهم رو توضیح بدم اینه که در دهه 50 بعد از اون حمله سه جانبه اسرائیل، فرانسه و انگلستان به مصر برای تسخیر مجدد کانال سوئز، دولت ترکیه اعتراض کرد این مسئله رو و رابطه دیپلماتیک خودش رو کمرنگتر کرد. در واقع در 1957 مجددا رابطه‌های دیپلماتیکشون بهتر شد بعد از اون مسائل و اون هم به خاطر نفوذ عجیب شوروی در اون منطقه بود و یک پیمان منطقه‌ای و محیطی و نظامی و اطلاعاتی بین ترکیه و اسرائیل ایجاد شد. ولی خب مجددا در سال 1980 وقتی اسرائیل بلندی گولان رو به خودش ملحق کرد، دوباره ترکیه اعتراض کرد و رابطه کمرنگتر یا کمتر شد. در سال 1975 به بعد هم باز این رابطه کمی دچار تلاطم شد، چون ترکیه یکی از اون کسانی بود که رأی موافق داد به طرح سازمان ملل که صهیونیسم رو با نجات پرستی برابر دونست. ولی خب 1993 داستان عوض شد، طرح قرارداد صلح اسلو یک ماه اصل سیاسی رو برای ماه اصل سیاسی دیپلماتیک رو برای
اسرائیل و ترکیه ایجاد کرد و این یه چیزی حدود 10 سال طول کشید که حتی در سال 2004 هم کنگره یهودیان آمریکا جایزه در واقع شجاعت رو به آقای اردوغان دادن. البته 10 سال بعد این جایزه رو پس گرفتن چون ایشون صحبت‌های ضد یهود و صحبت‌های آنتی‌سمیتیک زیاد میکرد و آقای اردوغان هم این جایزه رو پس دادن. بنابراین با این شرح کوتاهی که من خیلی سریع دادم میبینیم که رابطه ترکیه و اسرائیل همیشه پرتلاطم بوده و خواهد بود و من فکر میکنم که هر دو کشور به همدیگه احتیاج دارن، به خصوص امروز از نقطه نظر اقتصادی. ولی من بر این باورم که این افزایش تنش امروز در مدیترانه و برنامه هایی که در واقع دخالتی که فرانسه داره میکنه، چون فعالترین کشور اروپایی در همونطور که شما به لبنان اشاره کردید در این منطقه هم کشور فرانسه است. البته من فکر میکنم دلایل بسیار زیادی وجود داره در اینجا که چرا ترکیه امروز داره این طور عمل میکنه، چرا اردوغان داره بینف با در واقع، حالا من اشاره خواهم کرد به اینکه خب ایشون در چند جبهه وارد جنگ میخواد بشه، ولی دلیل اصلی اعتراضات ترکیه و اردوغان چی هست؟ در سال 1923 زمانی که دیگه اون امپراتوری عثمانی از هم پاچیده شده بود قراردادی رو در لوزان امضا کردن که به عنوان قرارداد لوزان امضا شده و این قرارداد دریای اژه رو به طور کامل در واقع یک دریای یونانی حساب کردن. خب میدونیم که یونانی ها خیلی نسبت به این منطقه احساسات فرهنگی و تاریخی دارن. در واقع وقتی این اتفاق افتاد در اون زمان، وقتی که امپراتوری عثمانی از هم پاشیده شده این قرارداد امضا کرد، براشون اهمیتی نداشت چون دنیا در این سیستم امروزی نبود. ولی این مسئله، این قرارداد در واقع میتونه آتن رو به جایی برسونه که دسترسی ترکیه رو به خطوط تجارتی مورد چالش قرار بده و این مسئله‌ایه که برای ترک‌ها خیلی مهمه. ولی مشکل دوم و سوم هم وجود داره که من فکر میکنم مهمتره. مشکل دوم اینه که جزیره کوچکی رو به نام، به ترکی بهش میگن میس و به زبان یونانی بهش میگن کاستالیزو، این جزیره در 1 کیلومتریه ترکیه قرار داره، سواحل ترکیه قرار داره و در 360 کیلومتری سواحل یونان، ولی خب به یونان تعلق داره بر طبق قرارداد لوزان. این جزیره که در واقع مشکلات از اینجا داره شروع میشه، بیشتر از 3.5 کیلومتر مساحت نداره ولی یک منطقه اقتصادی 15000 کیلومتری رو در بر میگیره که الان من توضیح خواهم داد که من منظورم از این مسئله منطقه اقتصادی چی هست. ترکیه در واقع حتی اون قرارداد توافق نامه دریایی که در اطراف قبرس هم هست قبول نداره. همونطوری که میدونید در سال 1974 ترکیه به قبرس حمله کرد و اون قبرس شمالی رو به عنوان کشور مستقلی گرفتن و در واقع تحت حمایت ترکیه و نیروهای ترکیه در اونجا مستقر هستن و بقیه قبرس هم خب قبرسیه که یونان به اصطلاح کمک میکنه بهش. اشکال عمده ای که از این مسائل وجود داره اینه که اتحادیه اروپا کشور یونان رو به عنوان یک کشور نگاه نمیکنه. هر کدوم از جزایر یونان رو به عنوان یک کشور نگاه میکنه و برنامه های منطقه اقتصادی رو از اون دوروبر به اون جزیره ها در واقع حفظ میکنه. بدین معنی اینکه جزیره ای که در شمال یونان قرار داره میتونه صاحب همون منطقه اقتصادی باشه که جزیره که در جنوب یونان قرار داره و اگر به نقشه نگاه بکنید وقتی که این رو تقسیم کردن اکثر این منطقه اقتصادی که امروز درش منابع پرارزش گاز پیدا شده بسیار بسیار معادله رو داره به هم میزنه. بنابراین اردوغان با قبول نکردن هیچ کدوم از این قراردادها که در واقع اینها همه در کنونسیون های سازمان ملل نوشته شده و بهش رأی داده شده و با در نظر گرفتن اینکه 177 هزار مایل از دریای سیاه، دریای اژه و منطقه مدیترانه به کشور یونان، قبرس،
مالتا و میتونیم ایتالیا هم در اونجا بیاریم و حتی پرتغال هم هست که خب پرتغال مورتر امروز از معادله میذاریمش کنار، قبرس، یونان و ایتالیا رو ما فقط نگاه میکنیم. این مسئله برای ترکیه بسیار بسیار قبول کردنش مشکله و کشورهای اتحادیه اروپا چون امروز اینو در واقع به خورد آقای اردوغان متوجهش کردن که ما شما رو وارد اتحادیه اروپا نخواهیم کرد و اردوغان هم امید ملحق شدن به اتحادیه اروپا رو کاملا از دست داده و امروز میخواد با مسائلی که جلوی خودش هست میتونه ببینه و انجام بده صاحب اون منابع بشه. کنفرانسی که فرانسوی ها تشکیل دادن که در جزیره کورسیکا هست از ترکیه دعوت نکردن که در این کنفرانس در این نشست شرکت بکنه. کسانی که در این کنفرانس در این نشست هستن ایتالیا، مالتا، پرتغال، اسپانیا، یونان، قبرس و به نظر میرسه که حتی از اسرائیل هم دعوت نکردن چون نخواستن که مسئله رو عمیق‌تر بکنن. این کشورهایی رو که آقای بهبهانی من نام بردم همه جزو اتحادیه اروپا هستند و چون ترکیه در اتحادیه اروپا نیست قاعدتاً از ترکیه دعوت نکردن و به نظر میرسه که فرانسه به صراحت داره میگه که اگر ترکیه رفتار خودش رو در مدیترانه شرقی تغییر نده، عوض نکنه، ما مجازات هایی از جمله تحریم برای ترکیه در نظر خواهیم گرفت که البته اولین کشوری که این درخواست رو از اتحادیه اروپا کرده طبیعتاً یونان بوده و یونان میخواد که به روی ترکیه مجازات سنگین اقتصادی وضع بکنن و دلیلش آقای بهبهانی اینه که ترکیه به خاطر اینکه عضو ناتو هست از نیروی نظامی پیشرفته ای داره نیروی نظامی پیشرفته ای و هواپیمای جنگی پیشرفته و نیروی دریایی بسیار عظیمی داره و کشتی های جنگی خودش رو به سواحل یونان همونطور که در اول صحبتم اشاره کردم چون قبول نداره آقای اردوغان و دولت ترکیه اون کنونسیون حقوق دریایی و اون منطقه اقتصادی رو که اروپا تعیین کرده قبول ندارن، کشتی های جنگی خودشون و کشتی های حفاری رو به آبهای قبرس فرستادن در اون آبهایی که از نقطه نظر اتحادیه اروپا متعلق به قبرسیه که مستقله، نه قبرس ترکیه است. یونان تقاضا کرده که در واقع اینها از این منطقه برن بیرون و حفاری خودشون رو در اینجا متوقف بکنن. این عمل انجام نخواهد شد به این دلیل که امروز کشور ترکیه با حضور خود در لیبی و با پاسپورت ایجاد کردن برای اون حالا کسانی که داشتن در حالا تمام اون مزدورانی که در سوریه می جنگیدن اینها رو خارج کردن و دارن یواش یواش اینا رو وارد لیبی می کنن که در اونجا بجنگن. مسئله که امروز اینجا هست اینه که دولت ترکیه با عهد قراردادی که با دولت در واقع شناخته شده لیبی داره قرارداد استخراج گاز رو از سواحل لیبی گرفته و به این دلیل میخواد که بقیه اون منطقه رو هم شامل منطقه درآمد خودش بکنه و من فکر میکنم که ترکیه نمیتونه در چند جبهه چون در عراق اشغال داره، در شمال عراق اشغال داره، چند هفته پیش زده خوردهایی در اونجا بود و انتقال نیرو دادن، در سوریه نیرو داره که در واقع در مقابل برای حفاظت از نیروهای حالا داعشی یا غیر داعشی یا نیروهایی که خودش وارد اونجا کرده ورده، در لیبی نیرو داره و در واقع مدیترانه میخواد با یونان و قبرس وارد مخاصمه بشه. امروز برای اردوغان دو تا فکر وجود داره، یک اینکه آیا حاضر این مسئله رو با یونانی ها به جایی برسونه که جنگنده های اروپایی، جنگنده های اتحادیه اروپا که جنگنده های ایتالیایی و اسپانیایی و فرانسوی میشن بیان به روی سواحل ترکیه پرواز بکنن که هواپیماهای ترکیه رو به جای خودشون برگردونن. خب این مسئله که اردوغان باید بهش فکر بکنه، همونطوری که به نیروی دریاییش دستور داده بود که چند تا کشتی یونانی رو غرق بکنید بدون اینکه کسی کشته بشه، خب امکان پذیر نیست و در واقع رئیس نیروی دریایی ترکیه با این مسئله مخالفت کرد. مسئله آمریکاست در اینجا همین، آمریکا نمیخواد جنگی بین ترکیه و یونان انجام بشه چون هر دو کشور دوست آمریکا هستند و ترکیه در واقع در ناتو. به کجا کشیده میشه اگر آمریکا نمیخواد این مسئله رو در واقع بیشتر از این تنش جلو بده؟ من فکر میکنم که
مسئله کشورهای اروپایی در اینجا بسیار بسیار مهمه و در واقع رویارویی کشورهای اروپایی یعنی اتحادیه اروپا و آمریکا اینجا جلوی هم قرار خواهند گرفت. و دلیل اینکه آمریکا به هیچ وجه از ترکیه انتقاد نمیکنه، شما دیدید که آقای پرزیدنت ترامپ در هر زمانی که برسه از ترکیه انتقاد نکرده و دلیلش هم اینه که فکر میکنه ترکیه وسیله خواهد بود که حتی در مقابل اروپا بیسته و در واقع میدونید که رابطه آقای ترامپ هم با کشورهای بقیه اتحادیه اروپا غیر از انگلستان رابطه آنچنانی نیست. بنابراین آمریکا میخواد از ترکیه به عنوان یک حربه استفاده بکنه، ولی تا اونجایی که بتونه این مسائل رو کنترل بکنه. من بر این باورم که امروز که جنگ سوریه تقریبا داره پایان پیدا کرده و دیگه اتفاقاتی نخواهد افتاد، من فکر میکنم که برخوردی بین ترکیه و یونان هم پیش نخواهد اومد، اما جنگ دیگری در خواهد گرفت. اون جنگ میتونه در لیبی باشه، اون جنگ میتونه در عراق باشه، ولی جنگ دریایی در منطقه‌ای که چندین کشور در واقع اینوالف هستن بسیار مشکل خواهد بود برای ترکیه. منظورم در اینجا اینه، در عراق با یک نیرو ترک ها در طرفن، در سوریه با یک نیرو در طرفن، در لیبی با یک نیرو با یک جبهه در طرف هستن، درسته کشورهای مختلف هستن ولی یک جبهه داره باهاشون می جنگه. ولی در این جنگ دریایی از یونان و قبرس و مالتا و پرتغال و ایتالیا همه این کشورها میتونن درگیر این جنگ میشن. بنابراین من در اونجا مخاصمی رو نمیبینم، ولی امکان این که هواپیمایی زده بشه، یک هواپیمای ترکیه یک هواپیمای یونانی رو بزنه، البته خب یونانی هم از کشور فرانسه تقاضای خرید هواپیماهای جنگی کردن، جنگ و آنچنانی رو من نمیبینم، ولی برخورد نظامی و درگیری کوچک نظامی رو در پیش رو میبینم. بفرمایید. خب بالاخره یه جوری اینا، البته خب هر دو کشورها شما اشاره کردید به یونان و ترکیه، خب هر دو اینا عضو ناتو هم هستن ضمناً، بنابراین اگر که نمیدونم وقت چه اتفاقه، چون ناتو قراره که یه جوری پیمانی است که اینا الائنس همدیگه میشن در مقابل جنگ و اینا باید به همدیگه کمک کنن، اون وقت آره دو تا کشور خب عضو ناتو با هم جنگ کنن. اون رو با عنوان ناتوی اروپا و ناتوی آمریکا حساب کنید، اون رو به این عنوان حساب بکنید که آمریکایی‌ها نمی‌خوان این درگیری پیش بیاد. خب من اشاره کردم که اگر اردوغان جلوی این مسئله رو نگیره و کنترل نکنه، اون جنگنده های ایو خواهند بود که میان و در واقع به کمک نیروی یونان. برای همین هست آقای بهبهانی که من میگم امکان این که یک برخورد کوچکی باشه بین کشتی ها یا هواپیما هست، ولی جنگی رخ نخواهد داد. بفهم. اما همیشه خب لشکرکشی ها بوده سر قضیه همه قبرس که اشاره میکنین، قبرس ترک و قبرس یونانی نشین و قبرس ترک نشین، تا اینکه بعدا خود قبرس داستان رو جدا کرده و شمالی جنوبی تقسیمش کرد، و همیشه این تنشا وجود داشته از دوره بعد جنگ جهانی دوم، دعوای بین ترکیه و یونان هی بالا گرفته پایین اومده، ولی چه عاقبتی رو خواهد داشت دیگه اون تاریخ نشان خواهد داد. بذارید این رو برسیم به اشاره کردی به اسرائیل و این وضعیتی که وجود داره، داستانی که هست، اسرائیل فهم میکنی چه نقشی رو تو این رابطه میتونه بازی کنه با ترکیه به خاطر دعواهایی که بین ترکیه سر اون داستان کشتی و نمیدونم این مسائل وجود داشت، یه جور قهر و آشتیه، روابطشون چجوریه الان در این لحظات؟ البته در این لحظات من فکر میکنم که اسرائیل بسیار نگران پشتیبانی شدید ترکیه از گروه حماسه و در واقع امروز هم گروه حماس هم گروه حزب الله و هم گروه حوثی ها دوچار اشکال هستند، ولی در اون زمانی که جمهوری اسلامی از حماس پشتیبانی میکرد تا امروزی که قطر داره از اون اخوانی ها و حماس پشتیبانی میکنه،
و من فکر میکنم خود قطریان به این نتیجه رسیدند که پشتیبانی از گروه هایی که دارن در داخل خاورمیانه در واقع خرابکاری میکنن کار درستی نیست. اما اگر که امروز اسرائیل نمیخواد به طور جدی با حماس وارد جنگ بشه، برای اینکه درسته که این نوار غزه توسط حماس داره کنترل میشه، ولی مردم و شهروندان قبرس خیلی از اونا مخالف حماس هستند و نمیخوان که اون مسائل انجام بشه. بنابراین نقش ترکیه کمی اینجا حساسه، برای اینکه خب این عمل رو ترکیه انجام میده برای اینکه اسرائیل رو در موقعیت در تنگنا قرار بده. شما اشاره کردین به اون مسئله کشتی ماهی مرمره. خب اون یه اتفاقی بود که ترک ها من فکر میکنم ساختند، انجینیر کردن، نقشه کشیدن که بیایم ما اون در واقع تحریمات دریایی اسرائیل رو بشکنیم و این کشتی رو بفرستیم. و در واقع اتفاقی که افتاد همونطوری که میدونید 10 نفر از ملوانان ترکیه کشته شدن و چندین سال طول کشید تا آقای پرزیدنت اوباما اومدن و اول مکالمه تلفنی رو بین نتانیاهو و اردوغان انجام دادن که رابطه کمی بهتر شد. ولی ترکیه و اسرائیل هیچ وقت، آقای بهوانی، از 1948 به این طرف هیچ وقت رابطه در واقع یک پارچه دیپلماتیک نداشتن. همیشه هر اتفاقی که افتاده اولین کاری که ترک ها کردن، حالا در زمان اردوغان هم نبود، 1956 و 7 و در سال 1983 که اردوغان بخشه 1993 قرارداد اسلو که اردوغان سر کار نبود. بنابراین قدری هم طبع زندگی، طبع فکری سیاسی ترک ها هست که این اجازه رو نمیده که حتما خودشون رو 100% با اسرائیل در یک صفحه ببینن. البته در زمان سلطنت پهلوی رابطه سه کشور اسرائیل، ترکیه و ایران بسیار بسیار نزدیک بود و این سه کشور در واقع یک محوری بودند، به خاطر اینکه ترکیه جزء ناتو بود، محوری بودند برای دفاع و در واقع مقابله با شوروی سابق. ولی امروز از نقطه نظر اقتصادی، از نقطه نظر نظامی و حتی از نقطه نظر اطلاعاتی، البته در حدود تقریبا 10 سال پیش اتفاقی که در آنکارا افتاد، دستگاه اطلاعاتی ترکیه تعدادی از در واقع اپراتیوز، کسانی که برای دستگاه اطلاعاتی اسرائیل کار میکردن رو لو دادن و تعدادشون که حالا به ایران رفت آمد میکردن گرفتن، در ایران گرفتن، تعدادشون هم در ترکیه گرفتن. از این برنامه ها ترکیه انجام میده، ولی تمام این تصویر رو که به کنار بذاریم، ترکیه به اسرائیل احتیاج داره از نقطه نظر برنامه های اطلاعاتی و امنیتی. و در واقع اگر سیاست آقای اردوغان بر اینه که این کشور رو در واقع به یک کشور اسلامی تبدیل بکنه، من فکر میکنم که با فرهنگ ترکیه این نمیخونه. شما اشاره کردین به اون مسجد آیا صوفیه که خب عوض کردن، در واقع مسجد نبوده، خب یه زمانی هم موزه بوده و در واقع اینجا یک کلیسا بوده که توسط امپراتوران بایزنطین ساخته شده بوده. ولی این نشانگر فقط یک مسئله فکریه که آقای اردوغان میگه که حرف آخر رو من میخوام بزنم. ولی من فکر میکنم ترکیه بعد از اردوغان هم خواهد بود و در واقع مردم ترکیه امروز وقتی دارن فکر میکنن که چطور اسیر این سیستم مردود و کهنه فکری و مذهبی شدن، من فکر میکنم که اعمال اردوغان جور دیگری داره نشون میده. ایشون هیچ وقت قطع رابطه دیپلماتیک با اسرائیل نکرد، حتی در اون مسئله ماه مرمره به هیچ وجه سیستم حتی خب تعدادی از گردشگران اسرائیل که میرفتن اونجا کمتر شد، ولی ضرر اقتصادی دیگری به ترکیه نخورد. رابطه اقتصادی اونها سر جاش هست، رابطه نظامی دو کشور اسرائیل و ترکیه هنوز برجا مونده. و من فکر میکنم که امروز غیر از مسئله که اردوغان میخواد خودش رو به دوران امپراتوری عثمانی برگردونه، متوجه هست بازیگران دیگری هم در داخل هستن. من از مصر صحبت نکردم، شما مصر هم آقای بهوانی باید در این برنامه بیارین، برای اینکه مصر با لیبی در واقع هم مرزه و امروز مصر هم از طرفداران
در واقع برنامه هایی که یونان و اسرائیل و قبرس دارن انجام میدن. بنابراین من فکر میکنم که اون رابطه هیچ وقت به هم نخواهد خورد. ممکنه که گهگاهی بالا پایین بره، ولی من بر این باورم که در پایان دستگاه فکری، مدرسه فکری آنکارا متوجه میشه که اسرائیل دشمن نیست. مسئله حماس رو باید حل بکنن، مسئله فلسطینی ها در یک مقطع زمانی باید حل بشه، و امروز اردوغان از حماس به عنوان یک محوری داره استفاده میکنه که اسرائیل رو تحت فشار در تنگنا قرار بده. و من فکر میکنم با اتفاقاتی که امروز داره در دنیا میفته و با ملحق شدن و با عادی شدن روابط اسرائیل و امارات و کشورهای بعدی و اتفاقی که چند روز پیش افتاد و فلسطینی ها نتونستند اتحادیه عرب رو مجبور بکنن که امارات رو محکوم بکنه، فلسطینی ها و حماس و ترکیه دارن متوجه عوض شدن محور فکری در این کشورها میشن. و در واقع این برمیگرده به قسمت اول برنامه ما و اون داستان سپتامبر 11. آقای بهبهانی، کشور عربستان سعودی 1260 مسجد در آمریکا داره که صاحب این مسجد هاست، زمین ها رو خریده ساختن و هنوز هم دارن. کشور عربستان سعودی امروز 8000 مدرسه تعلیم قرآن در پاکستان داره. امروز قطر داره متوجه این مسئله میشه که پشتیبانی از اخوانی ها و پشتیبانی از اون سبک وهابی و در واقع افراطی اسلام بالاخره بر میگرده و در واقع خود اونها رو هم از بین میبره. همونطوری که این برنامه در آمریکا اتفاق افتاد، همونطوری که دیدیم چه اتفاقی برای آمریکایی‌ها افتاد، همونها رو که تعلیم دادن برگشتن در اینجا و اون رو وارد کردن. و این امکان رو داره که اگر کشورهای خلیج فارس، کشورهای آبراهای خلیج فارس کمک‌های خودشون از این وهابی‌ها و اخوانی‌ها کم نکنن یا حذف نکنن، روزی کشورهای خودشون دچار این مسئله بشه. و من فکر میکنم که اردوغان هم به این مسئله پی برده. بفرمایید. ممنون از شما. بذارید این رو رها کنیم بریم سر آمریکا تو این وقت باقی مونده و حملاتی که شدید شد نسبت با آقای ترامپ و موضوع نمیدونم که در فرانسه گفته که نمیرم سر مزار سربازان، اینا نمیدونم احمق بودن، بازنده بودن، و مصاحبه‌ای که در حقیقت با وودوارد انجام داده، اون خبرنگاری که در حقیقت نیکسون رو و ماجرای واترگیت رو مطرح کرد و نیکسون رو به زیر کشید. چی میبینی این همه حملات؟ با ما هرچی به انتخابات نزدیکتر میشیم طبیعتاً از این نوع اخبار بیشتر بیرون خواهد اومد. میپرسم نظر شما رو و اینکه این چه تأثیری ممکنه در نتیجه انتخابات داشته باشه. شما به دو مسئله اشاره کردین، یکی سخنان آقای ترامپ در این که گفتن من به در سال 2018 در زمانی که در فرانسه بودن برای مراسم دیدی روز پیروزی ازشون خواستن که برن اونجا به مزار سربازان برن، میگن حالا این صحبتی شده که ایشون گفته این سربازا اگه خیلی شجاع بودن کشته نمیشدن، من نمیخوام برم اینجا. خب من ویدیویی رو ندیدم که ایشون این حرف زده باشه، ولی خب نمیتونم انکار بکنم که نزده. ولی دو تا مسئله در اینجا هست و اون شما به سخنان آقای باب وودورد اشاره کردید و باید یه اشاره دیگه هم بکنیم به ادعانامه که بر علیه آقای ترامپ توسط یک خانم نویسنده که گفتن 30 سال پیش آقای ترامپ بهشون تجاوز کردن یا سکشوال ادوانس داشتن نسبت به این خانم، و زمانی که این خانم این ادعانامه رو پیاده کردند دادگستری آمریکا گفته که خب چون امروز دارین این ادعانامه رو انجام میدین، پس بنابراین دیگه وظیفه وکیل خصوصی آقای ترامپ نیست که از این مسئله دفاع بکنه. دادگستری آمریکا از این مسئله از آقای پرزیدنت ترامپ در مقابل مسئله دفاع خواهد کرد. خب
این یکی از مسائل بود. بعد صحبت، یعنی یکی از حملات بود، حمله اول مسئله مزار سربازان بود، حمله دوم ادعانامه این خانمی که میگه آقای ترامپ 30 سال پیش حالا یا تجاوز کردن یا ایشون رو مورد سکشوال ادوانس قرار دادن یا هر برنامه که هست. ولی قسمت سوم که روی نوار بود و سخنان آقای ترامپ بود، با خبرنگار بسیار معروف آمریکایی آقای باب وودورد که ایشون کتابای زیادی رو نوشتن. و در این قسمت آقای ترامپ میگن که بیماری کرونا رو من میدونستم بیماری جدیه و کشنده است، ولی خب هیچ وقت نمیخواستم که این مسئله رو به طور جدی بگیریم که مردم آمریکا دچار وحشت بشن، پنیک بکنن و همه چیز به هم بریزه. البته خب من اصلا به عنوان یکی از دوستداران آقای ترامپ میتونم بگم ایشون از این کارا زیاد میکنه، وحشت ایجاد میکنه، پنک ایجاد میکنه. ولی من یعنی در حقیقت در این که میگه که من برای اینکه وحشت ایجاد نکنم این رو نگفتم، نباید این حرف رو زیاد جدی گرفت، به خاطر اینکه این دائما بله خب در حال ایجاد وحشته. بله، ولی خب از یه نقطه نظرم من فکر میکنم بقیه رؤسای جمهوری آمریکا هم ممکنه این کارو کرده باشن، ولی فکر نمیکنم نوارشون ضبط شده باشه. در حال آقای ترامپ این مسئله رو زیاد جدی نمیگیره، یعنی صحبتهایی رو که با آقای باب وودورد کردن در رابطه با کتابی که آقای باب وودورد نوشتن زیاد جدی نمیگیرن. و من فکر میکنم آقای ببانی اهمیت آنچنانی نخواهد داشت، و من فکر میکنم که انتخابات در دو قسمت تصمیم گیری خواهد شد. یک مسئله اینه که آیا واقعا آمریکا به جایی رسیده که بخواد در واقع رهبر خودش رو عوض بکنه به خاطر مسائلی که در واقع میدونید تقصیر رئیس جمهور آمریکا نبوده که کرونا ویروس اومده. ممکنه که کاخ سفید به رهبری آقای ترامپ اشتباهاتی کرده باشن در اینجا، ولی من فکر نمی‌کنم که بله خب همه رئیس جمهور اشتباه کردن، آقای پرزیدنت اوباما هم اشتباه کردن، آقای کلینتون هم اشتباه کردن، آقای بوش پسر هم اشتباه کردن، همه اون اشتباه رو کردن. ولی من فکر میکنم که نحوه عکس العمل مخالفان آقای ترامپ در واقع شاید داره به ضررشون تموم میشه. منظور من بر اینه که اگر ما میبینیم الان نزدیک به 110 شب در پورتلند اورگان هنوز تظاهرات هست و میرزن تو خیابون‌ها و داغون میکنن، یا در شهرهای دیگه، ضرر این به دولت فدرال نمیرسه، ضرر این به شهروندانی میرسه که در اون مناطق دارن کار میکنن، و اون شهروندان و اون صاحبان مشاغل و حالا مغازه‌داران یا هر کسی دیگه‌ای که هستن اونجا، اونا هم بالاخره رای دهنده هستن. و وقتی رئیس جمهور آمریکا میاد میگه اجازه بدین من نیرو بفرستم، میگن نه من این رو آقای بهبانی نمیتونم ببینم چطور به نفع حزب دموکرات تمام میشه. شاید من اون بینش و دانش رو ندارم که راجبش صحبت بکنم، ولی من فکر میکنم که امروز خطی رو که ما داریم از نقطه نظر حزب دموکرات جلو میریم عنوان کردن مسائل باید باشه. ولی خب من تا اندازه‌ام به حزب دموکرات و طرفدارانشون حق میدم، برای اینکه در دو انتخابات دو دفعه خب دموکرات ها رأی بیشتری رو آوردن، یعنی تعداد رأی بیشتری اومد، ولی خب انتخاب نشدن. اون تقصیر آقای بوش پسر و آقای ترامپ نیست، اون سیستم آمریکاست که شاید باید تغییر پیدا بکنه. ولی در خاتمه این رو میگم که این داستان ها رو تا تقریبا 15 ماه دیگه 15 اکتبر همینطور خواهیم دید و این داستان های بیرون خواهد اومد و تعیین کننده مسئله فقط اون دیبیت، اون داستانیه که اینها دو نفر با هم صحبت خواهند کرد. و من نظر شخصی مو دارم میگم، نظر تحلیلی نیست آقای بهبانی، من نظر شخصی میگم، من فکر میکنم که آمریکا در این نقطه زمانی احتیاجی به عوض کردن رهبر خودش نداره، و من فکر نمیکنم که آقای بایدن اون کسی باشه که آمریکا بهش امروز احتیاج داره. ایشون در این سالیانی که در سر کار بودن برنامه‌ای رو پیاده نکردن که ما بتونیم بگیم که ایشون یک پلتفرم سیاسی و یک پلتفرم فکری درستی رو دارن. و البته اون حق با رای دهندگانه، و تنها چیزی رو که من میتونم بگم اینه که
خواهش میکنم از اونا که ایمان دارن به این سیستم، خودتون رو تا 10 اکتبر وقت دارید رجیستر بکنید، آنلاین میتونید به هر حزبی که میخواین رای بدین، به هر کسی که میخواین رای بدین، ولی خواهش میکنم رای بدین. بسیار بسیار نکته خوبی رو اشاره کردی، چون من هفته پیشم به این قضیه اشاره کردم تو برنامه‌ای که بعد از شما اجرا میکنم و گفتم یه دوستی از من میپرسید که تکلیف چیه، آیا واقعا من میتونم برم شرکت کنم یا باید برم شرکت کنم؟ اگر من شرکت کردم و فرضاً فرض کنید که رئیس جمهور آقای ترامپ نه یا هر رئیس جمهوری به ایران حمله کرد، وقت من تکلیفم چیه؟ من پاسخ دادم که شما به عنوان ایرانی که نمیری رای بدی، شما به عنوان یه آمریکایی میری رای میدی، شما به اعتبار اینکه به شما پاسپورت آمریکایی دادن، به اعتبار اینکه شما از مواهب و مواجب یک آمریکایی استفاده میکنی میتونی بری رای بدی، وگرنه به عنوان یه ایرانی، به عنوان یه خارجی، به عنوان یه توریست که نمیتونی بری رای بدی که. و اگر رای دادی و چنین اتفاقی افتاد، دوباره شما به عنوان یه آمریکایی، نه به عنوان یه ایرانی، به عنوان یه آمریکایی میتونی بری اعتراض کنی، پیکتین کنی، نمیدونم با سناتور طرف بزنی، با کانگرسمن طرف بزنی و اعتراض خودتو اعلام کنی، ولی شما باید در هر شرایطی بری رأی بدی. این نیست که من رأی نمیدم چون ممکنه یه همچی اتفاقاتی بیفته. خب اگه افتاد میری اعتراض میکنی. من میخوام نظر شما رو اتفاقا در این مورد بدونم. من نظرم به شما میگم، اجازه من یه داستان خیلی کوتاهی رو برای شما تعریف بکنم. یکی از دوستان من که این برنامه رو میبینن، پسر ایشون خب رفت و تقاضا کرده و از طرف FBI قبول شده که بره مامور FBI بشه. جوان بسیار بسیار تحصیل کرده، خوش برخورد. این جوان در ایران به دنیا آمده در سن، دقیقا خاطرم نیست، 1 سالگی یا 2 سالگی، ممکنه 3 سالگی باشه، ولی مدرسه نمیرفته ایران، یعنی در ایران مدرسه که کلاس اول اینا نرفته، میان آمریکا و اینجا هم ایشون خیلی پیشرفته خوبی در دانشگاه داشتن و خب قبولشون کردن و بورس هم بهشون دادن و همه برنامه که برن برای FBI. دوستان من زنگ زد گفتش که من میخوام که جلوی پسرام بگیرم. گفتم چرا؟ گفتش که خب اگه که این یه موقعی فرد با ایران جنگ بشه یا به این بگن این اطلاعات روی ایران بیار. گفتم آقا پسر تو که اصلا فارسی حرف نمیزنه، اینجا رفته فارسی یاد گرفته، در این مملکت آمریکاییشون اومده فارسی یاد گرفته و خب یکی از دلایلی هم که قبولش کردن به خاطر اینکه بایلینگوال احتیاج دارن. گفت نه من از این مسئله ترس دارم که فردا اگه جنگی بشه این باید بره با ایرانیا بجنگه، من نمیخوام اینطوری بشه. گفتم دوست عزیز دفعه آخری که شما رفت ایران 1979 بوده، شما دیگه به ایران سفر نکردی، این کشور به شما پاسپورت داده، شما میترسی بری ایران، میترسی بری کشوری که درش زاده شدی. من نمیگم ما همه برنامه‌مون رو با ایران قطع بکنیم، ولی امروز اگر این کشور به ما پناه داده، پاسپورتش رو به ما داده، ما رو به عنوان یک سیتیزن آمریکایی قبول کرده و همین دوست بنده که بازنشسته هم هست و داره حقوق و مزایا هم خودش هم خانمش داره میگیره که بدون این حقوق و مزایا نمیتونست در آمریکا زندگی بکنه. وقتی من این رو گفتم ایشون ساکت موند. گفتم شما آیا میتونی بدون این حقوق و مزایا و اون مدیکال از این برنامه در اینجا زندگی بکنی؟ گفت خیر. گفتم پس در واقع شما به چه چیز داری نگاه میکنی؟ امروز آقای بهبهانی ما در آمریکا هستیم، جواب اون بیننده یا شنونده عزیز اینه، امروز ما در آمریکا داریم زندگی میکنیم، کشور آمریکا به ما پاسپورت آمریکایی داده، حق و حقوق ما رو در اینجا حفظ کرده مثل بقیه شهروندان و من بارها و بارها در برنامه ها گفتم که آمریکا کشوری بوده که طراحی شده، دیزاین شده، آرکیتکت شده، درست شده و این کشور رئیس جمهور توسط مجلسین کنترل میشه، مجلسین توسط دادگاه کنترل میشن، سوپریم کورت آمریکا کنترل میشه. بنابراین من ایمان دارم به سیستم آمریکا، اطمینان دارم به سیستم آمریکا و میدونم که تغییری پیدا نخواهد کرد. یعنی مسئله این نیست که شاه بره خمینی بیاد، مسئله اینه که اینجا یک سیستم درستی داره که رئیس جمهور عوض میشه،
و کس دیگه میاد سر کار. بنابراین مسئله دید شما نسبت به این کشوره. متاسفانه من هیچ قصد بی احترامی به هیچ کسی رو ندارم، من جمله به دوست خودم که همین حرف رو بهش گفتم پای تلفن، گفتم ببخش دوست عزیزم، این کم مطالعه بودن شماست، کم خوندن شماست، ناآشنا بودن شما با کشور آمریکا و قوانین اینجاست. من فکر نمی کنم آقای بهبهانی از این بالا 1 میلیون نفر ایرانی که در آمریکا امروز زندگی میکنن کسیشون به ایران برگرده. من نمیگم کسی ایران نمیره بیاد، میرن میان، تعداد کمی هستن، ولی من فکر نمی کنم که اینها برگردن و اون نسلی که در آمریکا، من جمله فرزندان خودمن که در اینجا بزرگ شدن، در اینجا خواهند موند و به عنوان کسی که صاحب، من به بچه‌ها همیشه میگم شما you have Iranian heritage، شما یک دیدگاه ایرانی دارید، یک سنت ایرانی دارید، از یک پدر و مادر ایرانی به دنیا آمدید ولی در آمریکا متولد شدید و احترام گذاشتن به قوانین و سیستمی که این کشور داره بسیار بسیار مهمه. از اون دوستتونم خواهش میکنم که بره خودشو رجیستر بکنه، رأی بده و این اطمینان خاطر من به اون بیننده شنونده عزیز میدم که جنگ نخواهد شد، ایرانم ببخشید آمریکا هم به ایران حمله نخواهد کرد. اینا احتیاج دارن به ایران، احتیاج دارن به این لولو خلخوره که اون طرف آب باشه که بتونن این طرف آبو درست بکنن، منظورم خلیج فارسه، و هیچ اتفاقی از نظر من نخواهد افتاد. وقتی که هواپیمای جنگی آمریکا رو میزنن و اینها عکس العمل نشون نمیدن، به نظر من پایگاهشون رو میزنن عکس العمل نشون نمیدن، جنگی نخواهد شد. بفرمایید. بسیار ممنونم. بله، ولی منوز ادهی باور ندارن اینجا، فکر میکنم آقای ترامپ اومده که بره بزن آخوندار رو نابود کنه و اینا بتونن برن ایران، که نمیرن ایران. من مطمئنم به جمله شما، برای اینکه فرزندان من و شما هیچ چیزی حتی ناستالژی هم ندارن نسبت من و شما. داریم من و شما، بالاخره خاطره داریم یه دورانی. حتی اگه من امروز به بعضی از این فیلم های ایرانی نگاه میکنم هیچ چیزی نداره، یعنی حتی خیابونا رو که نشون میده من هیچ آشنا نیستم، نمیدونم اینجا کجاست، چه خیابونی الان نشون میده، در حالی که در گذشته من میتونستم بگم مثلا این عکس مربوط به کدوم منطقه است، از این خیابون بری به کدوم خیابون میخوره. الان هیچ کدوم اینا رو نمیدونم، انقدر راه و شکلا عوض شده، آدم ها تغییر کرده، همه چی عوض شده. ولی اون چیزی که مسلمه اینه که نظام جمهوری اسلامی دوام و بقا ندارد و سیر اتفاقات در ایران سرعتی که داره مثلا با هیچ کجای دنیا قابل مقایسه نیست. سریعا طبعش عوض میشه به خاطر اینکه جامعه رومانتیک رو باش روبرو هستیم. بسیار ازت ممنون، سپاسگزارم از اینکه مهر میکنی و این فرجه رو در اختیار ما قرار میدی، مثل همیشه برای خودت، عزیزانت، خانواده محترم و گرانقدر، پدر و مادر نازنین و همسر بزرگوارت آرزوی بهترین دارم تا فرصت دیگر و گفتگوی دیگر. ممنون از شما یار، سپاسگزارم. با سپاس و بدرود. ممنون از شما. مرسی. و ها دوستان، شنیدیم فرمایشات آقای آلبرت رو. امیدوارم این صحبت ها نیز کمکی به ما کرده باشه. اگر این برنامه ها چون سایر برنامه ها مورد توجه شما هست، مهر کنید و سایت میهن رو به دوستانت معرفی کن، اپلیکیشن میهن رو دانلود کنید، کمکتون میکنه. لینک ها رو در شبکه های اجتماعی حتما این دگمه سابسکرایب یا اشتراک رو مهر کن بزن، مشترک بشید، سابسکرایب کنید، لینک ها رو لایک کن و شیر کن. حمایت مالی طبیعتا نیاز ماست، ما بدون حمایت شما قادر به ادامه برنامه ها نیستیم. در این زمینه مهر کنید و مددرسان باشید. متشکرم.